آره مواظب باشا، عجله نکن. آقا خیلی لبه نرو. دوتاشو شکار کردم. 3 تاست. چیدنشون چه لذتی داره. مواظب باشه. تو رو خدا حواست به اون لبه باشه.
ماشاءالله ماشاءالله. من که موندم بالا. بیا نردبون نگه دار آخه. من کسی نگه داشت، من اومدم پایین. یه پایینیه. پشتکی بیا پایین. بالا رفتن شوهر بالا اومدن شوهر. دستت درد نکنه. بالا پشت.